آش معروفمون آش ماش. امروز میخواستی تو سلام شیله ماشکی درست کنم با هم بریم درستش کنیم. برندی که از قبل خیس کرده بی پیازداغش بزنیم، البته با تره نه با پیاز. بی‌نماز باش بخره. بی‌نماز باش بخره. صبح صبحونه هم نفرد. هوا یک غذای سیمو درست که. چه دوست دارید؟ شله ماشکی خرید؟ نه پیتزا. بریم پیتزا درست کنیم. بریم.